هستم اما که شوکتت اوچه جونت. چرا من مادر شوم؟ تو خودت شو. سومن جان دخترکی من، انا ببین مادرت به نزد تو آمده است، برای تو دختر آورده است. شیرینکی من تو رو میبوسم. جانی من، الهی خداوند پدر بخشه، به پدر مانی. شوکت پدر نلت به عقلی خیلی گپا میزنی. باور نکرد. گوش کن آچا جانی سومن، شوهر جان تا گوش کن. چرا دختر من گریه میکند؟ یا اینکه تو بازیچه هایش رو گم کردی؟ ای بچه چرا مرا میزنی؟ زنک به عقلی نکی که میزنه من چی؟ من زن هستم. هم مردک اوچه سومن البته که زن میشه، اگه ما مردک نمیشه. چرا من زن میشدم؟ چرا من مادرش میشدم؟ زن جان جنجال و یک طرف مونو گفی ما رو با دقت گوش کن. برای چی دختر جانی من گریه میکند مادرش؟ یا که تو رو زدی همین خیلی دعا کن که این کودک یتیم است، وگرنه حیف بر تو بر این مرد باد، تو بر این مرد گردنش شکند. یگان بار به خانه در آمده پرسیدی که چیکار کرده ایستاده گرسنه سر چه حال دارد؟ یگان بار پرسیدی؟ از صبح تا شام خانه رو میروبم میشکم و تازه میکنم. وای بر تو بر این مرد، وای بر تو بر این مردی خانه بیزار. دنلت مردک بودشم. زلک سر ویرانه در کار بار خسته شدم، میام با درمی خانه روزی دراز گپای سفسطه تره گوش میگیرم. بس هم خیلی خدایا مرا مردکم زده افتان، مرا زده معیوب کرد. به خدا قسم میخورم از بالا شکایت میکنم. همه خیل مردک بودن نبودنش خوبتر از بزارم از رویش. گوشو مینه من خوردی خدا بگیرد تواری زلکه. حیوانی توی خسخ میزنی؟ اوها زلک شاورکو شبین من برای خرسن کرده دختر ترا زده استم. تو بیعقلی مرا میزنی؟ باشه تو مرا زدی. بیعقل اول تو زدی دستی مرا با من جواب زدم. در پیش کودک عصبا ما ویرانه کنی. از گل همه بگی حیوان چی در پیش دختر شاورکو میزنی؟ تو خیال میکنی که من رومول کشتم؟ اونم به دختر جان خندید. خورا بیش کودک خندید. بید میکشم رو مادرت رو پدور میوزم میکشم. باشه نفس گریف. این کودک رو خم رو نمونه که خود ما کارهای ناخوب کردیم. ای ساعت حیوان. بخشیش زنک جان بخشیش. هر کی خنداند یتیمی خسته را باز یابد جنتی در بستر. هر روی تو من شوهر سیاه براتیز به دختر مشکلت بیار. ای تو چیکار کردی؟ از پشت تو شده دستی لختر کند آخیره؟ ناخواست شد. بیا تو هم بویمه بد نکن. این دیگر در جوش نمیچسبد. یا خدایا سومن دخترم گریه نکن.